کدوم محله های تهران قیمت های خیلی بیشتری نسبت به محله های دیگه دارن. ما به گلچینی از 5 تا از گرونترین محله ها میپردازیم. همچنین اگه در انتهای ویدیو گرونترین محله های تهران محله ای جا افتاده بود و یا شما جای دیگری هم میشناختید که قیمت زیادی داره، در بخش نظرات با ما به اشتراک بذاریم. فقط قبلش اگه عضو کانال یوتیوب ما نیستین سابسکرایب و مخصوصا اون زنگوله رو یادتون نره بزنین تا به محض آپلود ویدیوهای جدید اولین نفری باشید که با خبر میشید. تهران پایتخت ایران و همانند سایر شهرهای جهان یک شهر طبقاتیه که مرزهای اون با خونه‌های لوکس و گرانبها از سایر محله‌ها متمایز میشه. بیشتر این خونه‌های لوکس و لاکچری در مناطق مختلف منطقه یک تهران قرار دارن. بپردازیم به اولین محله. شماره 1، نیاوران. نیاوران عنوان شمالی ترین منطقه تهران رو به خودش اختصاص داده و در منطقه 1 واقع شده. محله بسیار خوش آب و هوا که در دامنه های جنوبی رشته کوه البرز قرار داره. دمای اون همیشه چند درجه خنک‌تر از سایر نقاط تهرانه و این محله به دلیل داشتن سطح بالاتر سهم کمتری هم از آلودگی هوای تهران داره و امروز از لوکس‌ترین و باکلاس‌ترین نقاط شهر تهرانه. این محله که قدمتش به زمان دوران قاجار میرسه، پیش از این بیشتر به عنوان اردوگاه تفریحی شاهان و عیان نشینان به حساب میومد. ولی با گسترش شهر تهران و وسیع شدن اون به بخش داخلی تهران تبدیل شده. از مهمترین مناطقی در این محله عیانی و قدیمی میتونین ملاحظه کنین فرهنگسرای نیاوران، کاخ نیاوران، ورزشگاه شهدای نیاوران و پارک نیاورانه. بافت غالب این محله ترکیبی از خونه‌های ویلایی لوکس، برج‌ها و پنت‌هاوس‌های لوکسه. برج آلتون که یکی از لاکچری‌ترین ساختمان‌های تهران هم هست، توی این منطقه است و سکونتگاه خیلی از افراد ثروتمند ایرانه. وقتی صحبت از لاکچریت میشه، مگه میشه لواسون رو نگیم؟ شماره 2، لواسون. لواسون یک زمانی یک ده بود با ویلاهای گرونش. الان میشه گفت لاکچری ترین و گرون ترین جای ایرانه و شهرک باستی هیلز هم توی این منطقه است که با الهام از بیورلی هیلز لس آنجلس ساخته شده. لاکچری ترین شهرک ایران ایشون و تا چند وقت پیش هم فقط بچه های بالا به همراه عزیزای دلنگیزشون میتونستن برن. از قیمتاش هم که دیگه نگم براتون. بعضی از ویلاهای لواسون رو واسه پارتی و آبشنگولی اجاره میدن که از شبی 20 میلیون تومان شروع میشه و میره بالا. شماره 3، زعفرانیه. از قدیمی ترین و مهمترین محله های تهران که بسیاری هنوز نیز بر این باورن جزء سه منطقه گرانبهای تهران به حساب میاد. محله زعفرانیه به عنوان گرونترین محله تهران شناخته میشه و این امری توجیه پذیره، چون در این محله خونه های ویلایی و برج های لوکس قرار دارن. این محل که بنا به گفته بسیاری از کارشناسان تلفیق سنت و مدرنیته میباشه، در ارتفاعات بالای شهر قرار گرفته. کاخ مشهور سعدآباد هم که محله اقامت خاندان پهلوی به حساب میان، در این منطقه واقع شده و ارتفاع اون 1650 تا 1800 متر از سطح دریاست. علاوه بر گرونی، محله زعفرانی به دلیل قرارگیری در کوهستان‌های البرز به عنوان یکی از محله‌های زیبای تهران شناخته میشه. در گذشته بیشتر زمین‌های این منطقه به کشاورزی اختصاص داشته و گندم زیادی در اون کشت می‌شده. نکته منفی این منطقه قرار گرفتن در گسل شماره تهرانه که در صورت وقوع زلزله به عنوان آسیب‌پذیرترین محله تهران از اون یاد میشه. علاوه بر این، از اونجایی که به کوههای توچال نیز بسیار نزدیکه، رانش زمین اهالی این منطقه رو تهدید می‌کنه. اهالی محله بر این باورن که از اونجایی که کاخ سعدآباد به شکل زعفرونیه، این منطقه نیز به زعفرانیه مشهور شده. گرونترین خونه تهران شاید پنت‌هاوس تریپلکس 1200 متری در زعفرانیه باشه. برای خریدش باید 15 میلیون دلار پول داشته باشی که با احتساب دلار 52 هزار تومانی تقریبا میشه 780 میلیارد تومان. خونه نیکی کریمی هم توی زعفرانیه تهرانه. رسیدیم به محله دور بچه پولدارها. همراه من باشید. شماره 4، ولنجک. یکی از محله های منطقه یک که هم محبوبیت داره هم مشهوره، ولنجک یا همون بام تهرانه. ولنجک در کنار قله توچال واقع شده.
قله توچال که خودش به تنهایی دنیایی داره و با وجود داشتن امکانات تفریحی و رستوران به قطب گردشگری تهران تبدیل شده. علاوه بر این، محله ولنجک محل زندگی افراد خارجی بسیار زیادیه که در شرکت‌های ایرانی مشغول به فعالیتن. وجود دانشگاه، مراکز اداری، سفارتخونه، بیمارستان و غیره اهمیت این مرحله رو دوچندان کرده. ولنجک که یکی از محله‌های شناخته شده و مشهور تهرانه، بیشتر به عنوان محله دوردور ماشینبازها و بچه پولدارها شناخته میشه. این محله کهن و قدیمی که از دیرباز در تهران محل سکونت اعیان بوده، امروزه به دلیل حضور دانشگاه شهید بهشتی نیز شناخته میشه. این محله به دلیل بنا شدن ساختمان‌های زیبا و برج‌های لوکس و ساختمان‌های تجاری زیبا مشهور شده. این اواخر برج و پنت‌هاوس‌های لوکس هم به جمع خونه‌های این محله اضافه شده. بیشتر خونه‌های این منطقه ویلایی و با متراژ بالاست. قیمت‌های خونه‌های ولنجک با اجازه‌تون بالای 150 میلیون تومانه. با محله شیبدار تهران بیشتر آشنا بشید. در ادامه با من همراه باشید. شماره 5، فرمانیه. فرمانیه هم منطقه عیون نشین در شمال تهرانه که جز بهترین محله های تهرانه. زمین های فرمانیه در گذشته متعلق به شاهزاده عبدالحسین میرزا فرمان فرماییان نخست وزیر ایران در دوره سلطنت قاجار بوده. یک زمانی خونه های فرمانیه مفت بود و همه میگن اگه اونجا خونه خریده بودیم الان میلیاردر بودیم و از اینجور حرفا. الان شما نمیتونی اونجا حتی یه سرامیک بخری. چندین سفارتخونه نیز در این منطقه قرار گرفتن. از جمله سفارت‌های ایتالیا، نروژ، سوئد، هلند، جمهوری چک و ترکمنستان. خونه اشخاص معروف از جمله علی دایی تو این منطقه قرار داره. میانگین خونه‌های فرمانیه هم الان حدود 150 میلیون تومانه. اگر کنجکاوید راجع به گرون‌ترین و لاکچری‌ترین شهرک‌های تهران، شهرک باستی هیلز بیشتر بدونید و اینکه صاحب این شرکت لاکچری کیه، توی کامنت‌ها برام بنویسین. شما دوست دارین تو کدوم محله زندگی کنین؟ نظراتتون رو برامون کامنت کنین که خیلی واسمون ارزشمنده.